خدایا کمک کن که سنگینه وای، میدونی که جز تو کسی رو ندارم. نگاه کن که بازم سرافکنده هستم، داره میگه اشکام که شرمنده هم. من از دست نفسم میدونی که خستم، چقدر توبه کردم همش رو شکست. مولا توی بنده هات نیست کسی بدتر از من. همین اول ما بیا بگذر از من. الهی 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 گناهکارم جوابم نکردی، جلو چشم من خرابم نکرد. دایی ندارم از این دیگه بهتر که نسلم زیاد شه از عشاق حیدر.